اومدم بهت چند تا راز خیلی خفن بگم که خونت همیشه مرتب و منظم باشه، دیگه وقت هدر ندی برای تمیز کردن خونت. خیلی موضوع جذابیه نه؟ بریم تا این رازای خفنی که کلی راجبش تحقیق کردم و به تو هم بگم. همیشه خونم نامرتب بود، قصه میخوردم، فکر میکردم شلختم، فکر میکردم مشکل از منه. بعد هر چند روز یه بار شروع میکردم یه جا رو خونه تکونی میکردم، ولی باز همیشه نامرتب بود. این فیلم های خوشگل رو میدیدم چند تا لباس داشتن، خونهشون همیشه منظمه، کشوها تمیزه. یه جوری میشدم فکر میکردم شاید من وقت ندارم که خونم رو اوکی کنم. تا اینکه انقدر این قضیه رفت رو مخم، تصمیم گرفتم که راجبش تحقیق کنم. بعد از تحقیقاتم خونم همیشه مرتب و منظم شد. حالا میخوام نتیجه این تحقیقات رو به تو هم بگم. فقط اگه دوست داری تو هم خونت خوشگل شه، سری منو سابسکرایب کن، یه لایکم بکن تا بهت بگم. مهمترین چیزی که من متوجه شدم این بود که وسیله‌ام خیلی اضافه است. من فهمیدم اگه یه لباسو یه سال نپوشمش دیگه نمیپوشم. به خودم میگفتم من این لباس خیلی گرون خریدم، شاید دیگه نتونم شبیشو بخرم، یا این کتونی خیلی گرونه. ولی یه جورایی هم مد افتاده بود، دلم نمیومد ازشون بگذرم. بعد کلا منم لباسام اینجوریه، همش تر و تمیز میمونه. مثلا کتونیامو مال 15 سال پیشه ببینی فکر میکنی که همین الان خریدم. واسه همین هیچ جوره دلم نمیومد که ازشون بگذرم. تصمیم گرفتم که نگهشون دارم. هی میذاشتم تو این باکس، میذاشتم تو اون باکس، میذاشتم زیر تخت، بالای کمد. همین باعث شده بود که کمدم مثلا جا نداشت نفس بکشم. یا یه سری لباسای اضافه، لباسایی که قشنگ دیگه نمیپوشیدمشون. یه سال که چه عرض کنم چند سال بود نمیپوشیدم، ولی دلم نمیومد رد کنم. خلاصه که به خودم گفتم پانی، تو اگه یه چیزو یه سال نپوشی دیگه نمیپوشی. متوجه شدم وسایل اضافی مثل لباسا رو نباید نگه داشت. این شد که من این لباسایی که متوجه شدم دیگه مد نیست و به دردم نمیخوره گونی گونی کردم، دادم به کسی که فکر میکردم نیاز داره. از طرف یه سری لباسای دیگه داشتم که یا خیلی بزرگ بود برام یا خیلی کوچیک. اونا نو مونده بود، خیلی هم مد بود، خیلی هم قشنگ بود. من فکر کردم که همیشه مثلا میگفتم پانی اگه لاغرشی اینو میپوشی. بعد گفتم ببین تو که لاغر اگه میخواستی بشی شده بودی تو این یه سال دیگه. خب بعد تو لاغر بشی، آیا بخوای اینو بپوشی آیا نخوای؟ یا این مثلا تو قبلا هیکلت درشت‌تر بود، چاق‌تر بودی، این دیگه اندازت نمیشه، پس بیخیالش رو. رفتم به کسایی که خیلی دوستشون داشتم، اون چند دست لباسی که برام خیلی تنگ بود یا گشاد شده بود و دادم که حداقل اونا بپوشن، من تو تنش رو ببینم، لذتش رو ببرم. این شد از بحث لباسا. پس ازت خواهش میکنم بعد این ویدیو برو کمدتو نگاه کن، اونایی که یه سال نپوشیدی و دیگه نپوش. یه نکته دیگه هم هست، اگه تو فکر میکنی واقعا هنوز نمیتونی، دلشو نداری که ازشون بگذری، اینا رو برو پک کن. اونایی که نمیپوشی، مخصوصا لباس تو خونه ها. بچه یک عالمه تو کشم لباس تو خونه بود که هیچ وقت نمیپوشیدم، راحت نبود برای پوشیدن تو خونم. برو اونا رو پک کن، 6 ماه بذار بالای کمد، دیوارید یا هر جای دیگه‌ای که داری. ببین اگر بعد 6 ماه نرفتی سراغش، یعنی واقعا دیگه هیچ وقت نمیره سراغش، پس این حرکت انجام بده. نکته بعدی اینه که ما علاقه‌مندیامون هر چند وقت یه بار تغییر میکنه. مثلا تو اهل شیرینی پزی هستی، یه عالمه وسایل شیرینی پزی رفتی خریدی، خب بعد یه سال خسته میشی، کلاسش رفتی یاد گرفتی، خسته میشی دیگه، اصلا خوشت نمیاد این کارو بکنی، میبینی داری چاق میشی، دیگه سراغ شیرینی پزی نمیری. تمام اون قالبا رو رد کن بره. مثلا برو کسی که قناده یا شیرینی پزی داره همه رو بهش بده، یا نه دوست داری توی سایتایی مثل دیوار و اینا حتی لباس یا هر چیز دیگه رو میتونی بفروشی. پس لطفا وقتی علاقه‌مندی تغییر میکنه دیگه اون وسیله رو نگه ندار. مسئله بعدی اتاق بچه‌هامونه. بچه‌هامون وقتی دارن رشد میکنن به شدت علاقه‌مندیاشون تغییر میکنه. مثلا دختر من یه سری اسباب بازی‌ها رو خیلی دوست داشت، الان اصلا جغجغه و اینا، خب 7 سالشه دیگه به کارش نمیاد. اصلا وسایلش رو دوست نداشت به کسی بده، خیلی علاقه‌مند بود به وسایلش. میگم اینا یادگاری بچگی من. بهش گفتم ببین تو با اینا بازی کردی، لذت بردی، دیگه بازی نمی‌کنی. این مسئله باعث شده که کشوهای تو پر از اسباب بازی بشه. الان اسباب بازیایی که تو نیاز داری و نمیتونی پیداش کنی که استفاده کنی، پس بیا اینا رو باکس کنی بدیم به یه بچه‌ای که کوچیک‌تر از تو میتونه ازش استفاده کنه. وقتی دید اینو من اینجوری براش روشن کردم پذیرفت. بعد چند تا دونه از اسباب بازیاشو به عنوان سامپل نگه داشت که مثلا بزرگ که شد دوست داره ببینه، ولی دیگه نیاز نیست ما همه رو نگه داریم. یا حتی دفترامون
ما اگه دفترامون یا کتابای بچگیمون رو بخوایم نگه داریم، یه دونه 2 تا کافیه برای یادگاری. لباسای خیلی خوشگل بچگیمون یه دونه 2 تا 3 تا 4 تا بسته دیگه، همه رو نیاز نیست نگه داریم. اونا رو هم تازه میتونیم پک کنیم بذاریم توی انباری یا بالای کمد دیواری یا زیر تخت یا هر جای دیگه. نکته بعدی که من فهمیدم اینه که ما نباید به دیگران نگاه کنیم برای خریدن وسایلمون. مثلا مامانینای من خیلی ظرف دارن، مثلا خونه مامان بابام پر از ظرف بشقاب و کاسه و قاشق و چنگال و اینا. یعنی الان به تنهایی میتونن 150 نفر مهمون بیارن خونه‌شون، هم از بشقابای یه گل استفاده کنن. منم به همین دلیل بشقاب و اینا زیاد داشتم. بعد نشستم فکرم آقا من به صورت همزمان چند نفر مهمون میاد خونم. یه حساب کتاب کردم دیدم واقعا تعدادش اونقدر نیست، نهایتا 4 نفر 6 نفر همزمان، تهش 8 نفر 10 نفر بیان خونه من. پس من 10 تا بشقاب، 10 تا کاسه، 10 تا قاشق چنگال واسم کافیه. حالا یه چند تا هم اضافه کنم بهش، بقیه رو همه رو باکس کردم گذاشتم توی انباری که واقعا بهش دسترسی ندارم، ولی حالا گذاشتم واسه آینده شاید روزی ازشون استفاده کنم، چون واقعا نمیتونستم 100% ازشون بگذرم. گزینه بعدی که میخوام بهت بگم اینه که اگه خونه خلوت دوست داری میتونی سبک مینیمال رو انتخاب کنی. سبک مینیمال میگه هرچی کمتره بهتره، یعنی تو هرچی تعداد وسایلت کمتر باشه، اکسسوریات کمتر باشه، مثل خونه من حس آرامش بیشتری داری. اصلا یه فضاهای خالی نگهدار، اکسسوریا رو به مبلمان نچسبون. البته یه سریا طرفدار سبک کلاسیکن، خیلی دوست دارن تجملات و تعداد اکسسوریاشون اینا زیاد باشه، مجسمه، تابلو، نمیدونم همه چیشون زرق و برق و شلوغ پلوغه. اون بحثش جدا. اگه خونت بزرگه اوکی این کار رو انجام بده، ولی اگه مثل من کلافه ای از شلوغی و خونت هم خیلی بزرگ نیست، سعی کن تعداد اکسسوریات رو کم کنی، بری رو به سبک مینیمال. یعنی تو سبک مینیمال ما زیاد اکسسوری و اینا نداریم، خونه خیلی خلوت و ساده است. اینجوری حس بهتری میگیری، اون حس انباشتگی هم نداری دیگه. گزینه بعدی اینه که توی کشوت از نظم دهنده یا تقسیم کننده های فضا استفاده کنی، حالا توی کشوت، توی کمد، توی آشپزخونه، که بعداً توی ویدیو کامل و مفصل راجع به این قضیه صحبت میکنم که چه جوری نظم بدی توی فضاهاتو. گزینه بعدی این که از فضاهای مخفی استفاده کنی، مثلا کشوهای مخفی یا تخت جکدار، مبل جکدار، که تو اونا میتونی وسایلی که بهش نیاز نداری و بذاری. دقت کن، از همه چی مهمتر اینه که تو وسایل ضروری تو جدا کنی از وسایلی که ضروری نیستن. مثلا توی کابینتات اگه یک عالمه ظرف داری، وسایلی که نیاز نداری تو قسمتایی که دسترسی بهش سخته به صورت فشرده بذار، ولی اونایی که نیاز داری و خیلی کم حجم و مرتب دم دست بچین، مثل بشقابای دم دستی. مثلا من الان چند تا پیرکس بیشتر نذاشتم واسه اینکه مهمون میاد، مثلا 2 تا دیس برنج گذاشتم، 3 تا پیرکس کافیه دیگه، بیشتر از این واقعا نیازم نمیشه. گزینه بعد این که از رنگ‌های خنثی و روشن استفاده کنی تو خونه. ببین اگه تو وسایلت رنگ‌های خیلی مختلف نباشه، خونت خود به خود خلوت و ساده دیده میشه، مثل همون سبک مینیمالی که برات توضیح دادم. گزینه بعدی اینه که روزانه مرتب کنی. ببین اگر اون کار تقسیم بندی کشوها و استفاده از نظم دهنده ها رو انجام بدی، فقط چند ثانیه میبره که هر کشو رو چک کنی. مثلا هر روز فقط یک کشو رو یا یک قسمت کابینت رو فقط چک کن. مثلا اگه توی یخچال در نظم دهنده استفاده کنی، باکس ترشیا رو، باکس وسایل صبونت رو بیاری بیرون، یه دستمال بکشی بذاری سر جاش. ولی اگه باکس نظم دهنده نداشته باشی، کلی توی یخچال چلوغ پلوغ میشه و برای تمیز کردن یخچالت خیلی اذیت میشی. من یه 2-3 سالی هست که از باکسای نظم دهنده توی یخچالم استفاده میکنم. اول که همیشه دیگه یخچالم تمیزه، بعد تمیز کردن یخچال فقط در حد چند ثانیه شده من، چند ثانیه که جوه، مثلا 2-3 دقیقه. خب به همین راحتی، مثلا داروها توی باکس، وسایل رب و فلفل و اینا توی باکس، ترشیا توی باکس، میوه ها تو باکس خودش، همه رو کامل و مرتب سر جاش میذارم. گزینه بعد این که به خاطر قیمت یه وسیله اونو نگه ندار. و مثلا مد افتاده، مثل کتونی من 10 سال 15 سال نگهش داشته بودم و مد افتاده بود، میگه بازم دلم نمیومد، ول کن بذار بره، یه چیزی که نمیپوشی دیگه. یا مثلا یه مجسمه‌ای که چندین سال پیش گرون خریدی و دیگه مد نیست، برای چی نگه می‌داری؟ بده به کسی که باهاش خوشحال میشه و انرژی مثبتش به خودت برمیگرده. هر موقع این حس بد اومد سراغت، به این فکر کن که وقتی اینو خلوت میکنی چقدر حال و هوات خوب میشه، همه چیز مرتب میشه، وسایلی که نیاز داری و استفاده میکنی، به راحتی پیداشون میکنی، دسترسی داری بهشون. من حتی لوازم آرایشام دیدم مثلا 10 تا سایه دارم،
از اینا استفاده نمی‌کنم، تاریخش داره میگذره. دوتایی که همش استفاده می‌کردم و گذاشتم، بقیه رو همه رو گذاشتم کنار یا مثلا دادم به کسی که فکر می‌کردم مناسبشه. بعد اگه دیدی این کارایی که میگم و نمیتونی بکنی، برو این فیلمایی که همه خونه‌شون مرتب و منظمه یا عکسای پینترستی رو نگاه کن، خود به خود ترغیب میشی که این کارو انجام بدی. گزینه بعدی چیدمان عمودیه، یعنی اگه خونت کوچیکه یا میخوای خلوت به نظر برسه، از دیوارا استفاده کن. کمدهای همرنگ دیوار بزن، ساده بدون دستگیره، از پایین تا سقف که اصلا به چشم نیاد و ترجیحاً کشویی باشن. بعد تمام وسایل اضافت رو تو اون بچین، اینجوری دیگه شلوغ پلوغ نیست. حتی جارو برقی، تی، جارو دستی یا این وسایلی که میدونی همیشه رو مخن و باعث شلوغ نشون دادن خونه میشن، همه رو توش جا بده. مخصوصا کفشایی که دم در میذاریم و حتما توی یک جا کفشی دردار ساده بذار که اصلا نبینیشون. یا مثلا یه سریا دیدم جا کلیدی میذارن روی جا کفشیشون یا جا لباسی میذارن، اینجوری لباساشون رو آویزون میکنن قسمت ورودی خونه. خب همین لباس آویزون کردن خونه رو شلوغ به نظر میرسونه و تو دراز مدت واقعا تو روحیت تاثیر داره، حالتو بد میکنه. یه قانونی داریم به اسم قانون یک بک، یعنی هر یه وسیله‌ای که میخری، مثلا میری یه دونه جوراب میخری، یه جوراب قدیمی تو رد کن، یا یه تیشرت میخری، یه تیشرت قدیمی تو که نمیپوشی رد کن. هم به خاطر اون حس خوب و انرژی مثبتش، بذار انرژی در گردش باشه، در جریان باشه. همینم که خب دیگه اونو نمیپوشی دیگه، شلوغ میشه خونه. بعد اینکه اگه خواستی مبلمان بخری و خیلی برات مهمه که خونه تمیز و مرتب باشه، از این مبلمان چند منظوره استفاده کن. مثلا مبلی که به تخت تبدیل میشه، یا آینه برای میز آرایشت میخوای بخری، آینه کشویی بخر که تمام پشت شلفه و وسیله‌هاتو همه رو میتونی توش بچینی. بعدم اگه دیدی نمیتونی از خیلی این وسیله‌ها که میگم بگذری، هدف داشته باش. بیا هدف تعیین کن، بگو من اگه خونه رو خلوت کنم چه اتفاقای خوبی میفته. یکی اینکه حس خوب میگیرم، دو اینکه خیلی راحت میتونم وسیله‌هامو پیدا کنم، سه اینکه هر روز زمان صرف این نمی‌کنم که اون قسمت رو تمیز کنم، چهار اون آرامشی که بهم میده باعث میشه همه چی مرتب و منظم باشه، تو روحیه‌ام تاثیر خوب داره. که مهمتر از همه، اون وقتی که صرف تمیز کردن اونجا می‌کنی، میذاری صرف خودت می‌کنی، میری پیاده روی می‌کنی، ورزش می‌کنی، کارهایی که دوست داری انجام میدی و اصلا میشینی کتاب میخونی. خب چرا باید انقدر وقتتو هدر بدی هر روز یه قسمت رو مرتب کنی به خاطر انبوه وسایلی که اصلا نمیخوایشون؟ وسایلی که واقعا نمیخوایشون الکی منتقل نکن اینور به اونور، اونور به اونور. واقعا این امانبر و خونتو پر میکنه. بذار اگه یه قسمت انباری هم داری، همیشه مرتب و منظم باشه. یه قسمت بالای کمد دیواریت همیشه مرتب و منظم. بچه‌ها امیدوارم این ویدیو خوشتون اومده باشه، خیلی کاربردیه. حالا من همیشه دکوراسیون و ولاگ و اینجور چیزا براتون میذارم، اینم مرتبط بود به دکوراسیون. میدونم خیلی حال خونتون خوب باشه، حال خودتونم خوب میشه، واسه همین گفتم اینو براتون توضیح بدم، چون خیلی ازم سوال میپرسید، مخصوصا تو اینستاگرام، که چرا همیشه خونتون به هم ریخته است، دوست دارین خونتون شبیه خونه‌های ژورنالی باشه، خوشگل بشه. آره دیگه، بهتون یاد دادم چجوری خوشگل و مشکلش کنید. فقط ازتون میخوام توی کامنت ها برام بنویسین که چه معضلاتی تو خونتون دارین، با چه مشکلایی روبرو هستین، که مثل این من بیام مفصل براتون توضیح بدم. بعدم اگر از سبک آموزش من خوشت میاد، از کانال من خوشت میاد، برو یه دوری بزن ببین اگر اوکیه، منو سابسکرایب کن، باعث میشه که من انرژی بگیرم از این ویدیو براتون بیشتر درست کنم. نظرتم حتما برای من کامنت کن. بای.